این قرصایی از چه استفاده می‌کردی؟ می‌ذاشتم لای کیک و مثلا می‌دادم چه بشه؟ که خاموش بشن. می‌بری داخل خونه میگی متأهل بودم اون موقع که می‌رفتی خانم کجا بود؟ اون موقع خانم نداشتم. تازه منتقل شده بودم. آها. با این قرصا چجوری می‌دادی بهشون بخورن؟ لای کیک. خب چطوری بچه‌ها می‌آمدن تو خونه؟ به تیم می‌بردی؟ مقاومت نمی‌کردن. چیزی که شما بچه‌ها می‌دادین الان این ترسوندی بچه‌ها رو با اینا؟ بله می‌تونید بچه‌ها این پرونده زنگ خطریه برای اهمیت درمان روانی کودکانی که به این شکل آسیب می‌بینند و نشون میده که آسیب دیده امروز اگر رها شه میتونه آسیب زننده فردا باشه. به چه اتهامی دستگیر کردن؟ اتهام آدمربایی و تجاوز. توم‌ها رو چجوری شناسایی می‌کردی؟ توم‌ها چند ساله بودن؟ از داخل خیابون‌ها شناسایی می‌کردم. کدوم خیابونه؟ خیابون‌های افسری مولوی خراسان. تو چه ساعتایی می‌رفتی؟ ساعت‌های خاصی نداشت، دوره برای ساعت بعد از ظهر. تو این ویدیو با هم مغز یه متجاوز سریالی رو میشکافیم، از زخم کودکی تا نقشه شوم شیطانی. پس با ما همراه باشید. با توجه به شکایات متعدد مبنی بر آزار و اذیت جنسی، پلیس آگاهی تهران بزرگ با بررسی دقیق و تحلیل تصاویر دوربین‌های مداربسته نیما رو شناسایی و دستگیر میکنه. اون قبل از این به خاطر آدمربایی به 5 سال زندان محکوم شده بود. وقتی پلیس علت این کارهای وحشتناکش رو ازش میپرسه، اون میگه به خاطر اینکه تو دوران کودکی مورد تجاوز یکی از بستگانش قرار میگرفته و به همین دلیل دست به چنین اقداماتی زده. چرا تجاوز میکردی؟ دلیلی نداشت. خودت هم مورد تجاوز قرار گرفته بودی قبلا؟ بله، در بچگی خودم مورد تجاوز قرار گرفته بودم. چه انتخاب میکردی؟ پسر، دختر؟ پسر میگفتم که من مأمور هستم و با من بیا بریم، من برسونمت هر جایی که میخوای بری. و بچه‌ها همه قبول میکردن سوار موتور میشدن؟ بله. خب سوار موتور میکردی میبردی کجا؟ خونت کجا بود؟ مشیریه. خب بعد اگر بچه مقاومت میکرد چی کار میکردی؟ مقاومتی نمی‌کردن. ازشون فیلم هم میگرفتی؟ بله. چرا؟ دلیل نه، برای خودم میذاشتم. خب بعد از تجاوز بچه‌ها رو چیکار میکردی؟ بعد از تجاوز به محلشون میبردم. یعنی همون جایی که سوارشون کردی؟ بله، همون جایی که خونشون بود. مقاومتی نمی‌کردن چون میگفتم من مأمور شهرداری هستم. نیما توی خونه خودش با خوروندن قرص خواب کودکان بیگناه رو بیهوش میکرد و مورد آزار و اذیت جنسی قرار میداد. یکی از قربانیان مظلوم اون پسر 15 ساله‌ای بوده که به مدت 1.5 سال تو مخفیگاه نیما به اسارت گرفته شده بود و مرتب مورد آزار و اذیت و تعرض قرار میگرفته. هر بار هم که قصد فرار داشته تهدید به قتل میشده و از ترس جونش مجبور میشده که بمونه و دندون رو جیگر بذاره. یکی از خطرناکترین پیامدهای تجاوز در دوران کودکی شکل‌گیری چرخه‌ای از خشونت هاست. کودکانی که مورد سوء استفاده قرار میگیرن اگر بدون درمان رها بشن ممکنه تو بزرگسالی همون الگو رو باز تولید کنن، اما این بار در نقش مهاجم. افراد آسیب دیده گاهی اعمال شنیع خودشون رو تو ذهنشون توجیه میکنن، مثل اینکه میگن من یه زمانی قربانی بودم حالا نوبت اوناست و این یک مکانیسم دفاعی ناسالمه که باعث میشه فرد خودش رو مقصر ندونه و حتی خودش رو قربانی بدونه. ترامادول خورد میکردی تو آب میدادی به بچه مردم؟ بچه 4 ساله اگه هر قرصی بهش بدی ممکنه دیگه بیدار نشه. خب یکیشون رفت تو کما دیگه، یکی از بچه‌ها رفت تو کما دقیقاً. ببین قرص رو داشتی برای کیک درست شد، اینا رو این نفر بچه‌ها رو بیهوش می‌کردی 2 روز تا 3 روز. حتی قرص به بعضشون 2 تا 3 تا هم می‌دادی. به گفته خودت که روز اول به من گفتی که مطمئن شی که بیهوش میشن. وقتی که کاملا بیهوش میشد کاملا بهشون تجاوز می‌کردی. این تا اینجا درست شد. بعد از 3 روز که اینا سرپا شدن یه سریاشون میگفتی جا برو. بعد که می‌دیدی حالش خوب نیست نگهش می‌داشتی تا حالش خوب میشد. بعد بعدش می‌داشتیم می‌بردیم سر جاش یا یه جای گلش می‌کردی. نیما به مرور دچار قطع ارتباط با احساسات انسانی و طبیعی خودش مثل شرم یا ترحم و همدلی شده بود.
این نوع بی‌حسی عاطفی اغلب تو کودکانی شکل میگیره که قربانی سوء استفاده های شدید بودن. تو زندان چی بهت گفتن؟ تو زندان من داخل سویت بودم. چرا داخل سویت بودی؟ چون جرممو فهمیده بودن که بعد خب داخل سویت بودم. چرا تو سویت بودی؟ اگه تو سویت نبودی چی میشد؟ میدونی که اگه تو سویت نبودی چی میشد؟ بله. چی میشد؟ کشته میشدم. انقدر همون زندانی ها نسبت به این کاری که تو کردی تنفر داشتند که حتی جرئت نکردن تو رو بذارن کنار اونها. پدوفیلی با کودک آزاری جنسی یکی نیست و شناخت تفاوت‌هاشون از نظر روانشناسی و حقوقی خیلی ضروریه. پدوفیلی یک اختلال روانی در دسته انحرافات جنسیه که درون فرد به طور پایدار و طولانی مدت میل جنسی خیلی شدید و مکرری رو ایجاد میکنه، اون هم به کودکان زیر 13 سال. با توجه به اطلاعاتی که از پرونده نیما وجود داره، قربانی‌های اون از سنین مختلف بودن، نه فقط کودکان خردسال، و رفتاراش بیشتر ناشی از حس قدرت طلبی، سلطه‌جویی و اختلال شخصیت بوده تا صرفاً میل جنسی بیمارگونه به کودکان. اون از ابزارهایی مثل دارو، تهدید، زندانی کردن استفاده می‌کرده که همه اینها نشون میده که اون میل به کنترل مطلق داره، نه فقط ارضای یک انحراف جنسی خاص. بنابراین رفتارهای نیما بیشتر با یک متجاوز سریالی دارای اختلال شخصیت ضد اجتماعی مطابقت داره. این پرونده زنگ خطریه برای اهمیت درمان روانی کودکانی که به این شکل آسیب می‌بینن و نشون میده که آسیب دیده امروز اگر رهاشه میتونه آسیب زننده فردا باشه. ممنون که تا این لحظه با ما همراه بودید. اگر از این سبک ویدیوها و این چنین تحلیل‌ها خوشتون میاد، حتما ما رو حمایت کنید.